خالق همه سلول ها. بگو هیچ وقت در انفرادی قبل از اعدام از صدای پای کسی ترسیده‌ای؟ هیچ وقت پدر یا مادر بوده‌ای که هر شب 1000 بار بمیری تا فقط اسم بچه‌ت جزو اعدامی ها نباشد؟ تو که همه جا هستی. هیچ وقت میان کاورهای سیاه جنازه دنبال تکه‌ای از عزیزت گشته‌ای؟ هیچ وقت در اتاق عمل در حالی که هنوز امید داشتی زنده بمانی گلوله‌ای مستقیم به مغزت شلیک شد؟ هیچ وقت آنقدر تحقیر و شکنجه شده‌ای که مرگ از ادامه زندگی انسانی تر به نظر برسد؟ هیچ وقت کودک بوده‌ای که بالای جنازه مادرت گریه کنی و همانجا تمام دنیا برایت تمام شود؟ ما اینجا هر روز با خبر یک اعدام بیدار می‌شویم و هر بار انگار بخشی از خودمان را به دار می‌کشند. تو در کتاب‌هایت گفتی سکوت مقابل ظلم همیشگی نیست، گفتی داد مظلوم را میگیری. پس چرا این همه طناب هنوز از سقف این جهان آویزان است؟ از سکوتت میترسم خدا. نکند تو هم جایی میان همین جنازه های بینام خوابیده باشی؟ نکند ما روزی خبر اعدام تو را هم بشنویم؟